سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. فتانه هستم. امروز میخوام یک سری از نکات کلیدی شمعسازی رو بهتون آموزش بدم. پس تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. دوستان عزیزم، امروز میخوام نسوز کردن فتیله رو بهتون آموزش بدم. تو ویدیوهای قبلی فتیله‌ای که درست میکردیم داخل پارافین ذوب شده میذاشتم و وقتی که میخواستم توی قالب بذارم اول فتیله رو جاسازی میکردم و بعد پارافین ذوب شده رو میریختم و وقتی که پارافین خودش رو میگرفت روشن میکردیم. خب این فتیله حالت اشکی که میریزه مثل فتیله‌های دیگه هستش، ولی امروز نسوز کردن فتیله به این صورت هست که یک لیوان آب سرد رو داخل ظرفمون میریزیم و میذاریم که جوش بیاد. ببینیم بچه ها، نسوز کردن فتیله، خب همه فتیله ها اشک تولید میکنن، اما وقتی یه فتیله نسوز میشه اشک کمتری از خودش تولید میکنه و اینکه پارافین حالت ریزش نداره. بچه ها ببینید این نمک بوراکسه، شکل ظاهر شبیه نمک خوراکیه. یه قاشق میریزیم داخل این پیمانمون نمک بوراکس رو. یه پیمانه یعنی یه قاشق غذاخوری باشه. این باعث میشه که فتیلمون نسوز بشه. یه قاشق غذاخوری، یه پیمانه پر باشه. بعد میریزیم داخل آبی که جوش اومد. خب ببینیم بچه ها، نمک بوراکس داخل آب جوش. نگاه کنید. حالا فتیله رو حدود 5 متر فتیله رو میتونید داخل این آب جوش و نمک بوراکس بریزین، اما بهتره که این 5 متری که میخوایم بریزین تیکه تیکش کنین که براتون راحت تر باشه. حالا من چند تیکه از این فتیله ها رو که برش زدم و داخل این نمک بوراکس آب جوش میریزم. حالا که اینا رو ریختم باید 15 دقیقه حدود 1 ربع ساعت صبر کنیم تا کاملا با این بجوشه. خب ببینین بچه ها، فتیله داخل این آبی که توش نمک بوراکس بود حدود 15 دقیقه گذاشتم، جوش اومد. حالا میخوام فتیله ها رو از داخل این آب خارج کنم. یکی یکی فتیله ها رو برمیدارم. ببینین این فتیله ها رو خارج میکنم و بهش نمک خوراکی اضافه میکنم. این فتیله ها باید با نمک خوراکی باید آغشته بشه. نگاه کنین از نزدیک، ببینین. میذاریم خشک بشه. به این روش فتیلمون نسوز میشه و این باید کاملا خشک بشه تا بتونم استفادهش کنم. خب بچه ها، فتیله رو که درست کردم گذاشتم کاملا خشک بشه، ولی اینکه اون فتیله خشک شد میخوام امروز بهتون شمع قلمی یاد بدم که این قالب شمع قلمی هستش، کاملا تمیزش کردم. حالا میخوام امروز برای درست کردن این شمع قلمی از پارافین کریستال استفاده کنم که پارافین، چون میخوام رنگ کمتری داخلش بریزم، بهتره که از پارافین کریستال باشه. حالا این پارافین کریستال رو میخوام برش بزنم. ببینین به وسیله چاقو. این چاقو دیگه مخصوص همین شمعسازیه، چون که باید پارافین رو نصف کنیم دیگه نمیتونیم برای کار دیگه استفاده کنیم. اما قبل از اینکه اینو بخوام برشش بزنم این چاقو رو میرم حرارت میدم، میرم بهتون نشون میدم. چاقو رو حرارت دادم و داغش کردم. حالا ببینین وقتی که داغش میکنیم به راحتی داخل پارافین میره و پارافینا رو به تکه‌های کوچکتری تقسیم میکنم که بذارم ذوب بشه. ببینید دوستان، بهترین روش برای ذوب کردن پارافین بنماریه.
شما هر پارافینی رو که میخوایم بذارین ذوب بشه بهتره که به طریق بنماری بذارین ذوب بشه. فقط پارافین ژله‌ای هستش که روی حرارت مستقیم میذاریم و حرارت باید کم کم باشه، چون باعث میشه که پارافین ژله‌ای موقع ذوب شدن دود کنه. پس تمام پارافینامون باید از طریق بنماری ذوب بشه. خب بچه‌ها، تا اون فتیله نسوزمون خشک بشه و پارافینمون ذوب بشه، من یه سری توضیح در مورد فتیل چوبی بهتون بدم. ببینین یادتون هست قبلا گفته بودم که فتیل‌های چوبی حالت تزئینی داره، یعنی سوخت خوبی نداره. حالا میخوام یه کاری کنم که این فتیلم سوخت خوبی داشته باشه. برای این کار فتیل چوبی رو 24 ساعت باید تو پارافین مایع نگه داریم که من این کار رو انجام دادم. 24 ساعت داخل پارافین مایع گذاشتم. بعد اون پارافینمون که گذاشتیم ذوب بشه، ذوب شد، این فتیله چوبی رو داخل پارافین ذوب شده میذارم و بعد در میارم که بعد میذارم مثل اون فتیله های دیگه خشک بشه که بعد برای شمع استفاده کنم. اینجوری به این شکل بچه‌ها این فتیله چوبی سوخت خوبی داره، دیگه زود خاموش نمیشه. بچه‌ها امروز من میخوام این شمع قلمی رو رنگ بنفش درست کنم. قبل از اینکه داخل اون قالب بریزم میخوام این شمع فتیله چوبی رو، ببین فتیله چوبی رو گفتم که 24 ساعت تو پارافین مایع گذاشتم. بعد از پارافین مایع در میارم، میذارم داخل پارافین ذوب شده، یه ذره نگه میدارم. بعد از داخل پارافین در میارم، نمیذارم کنار که خشک بشه. حالا در مورد این قالب شمع قلمی نگاه کنین، کاملا تمیزش کردم، داخلش رو با پارافین مایع میخوام تمیز کنم. خودشو اول قبل از اینکه پارافین مایع بزنین ممکنه مقدار از قبل پارافینای خوش شده داخلش باشه. من این پارافین قالبای سیلیکونی خوبیش اینه که میتونین بشورین. من شستم تمیز کردم، حالا میخوام با پارافین مایع داخلشو ببینین، داخلشو میخوام تمیز کنم. خب دستمال کاغذی رو پارافین مایع میزنم. حالا ببینین داخل قالب رو تمیزش میکنم. دوستان، برای اینکه ما شمع براقی داشته باشیم قبل از اینکه پارافین رو بریزیم داخل قالبمون با سشوار داخلش رو گرم میکنیم، حرارت میدیم و میذاریم قالبمون کمی گرم بشه. خب بچه‌ها ببینین فتیله خوش شده کاملا. یه سر فتیله رو داخل سوزن انداختم. حالا همون روش قبلی که بهتون گفته بودم، ببینین سوزن رو میذارم، میندازم داخل این قالب سیلیکونی، از این ورش در میارم. انتهای این فتیله رو 2 تا گره میزنم. از این ورم فتیله رو میکشم. نگاه کنید. و حالا با چسب اینو فیکسش میکنم. ببینید انتهاشو چسب برق میزنم. خب حالا باید کل قالبو که این قسمت که برش داده بودم، قالبو باید کاملا با چسب برق قسمت برششو بپوشونم. اول روی قسمت خود خط برششو یه چسب میزنم، بعد ببینین گفته بودم که چسب رو باز کنین
که موقعی که میخواین چسب بزنین قالبتون کشیده نشه. خب بچه ها نگاه کنین، من اینو کاملا با چسب پوشش دادم. بعد این شمع قلمی رو باید داخل یه ظرفی بذاریم که اینو صاف نگه داره. خب من اینو بخوام جای دیگه نگه دارم این میفته. گذاشتم داخل یه ظرف بلند. ببینین میتونه هر چیزی باشه. من حالا یه ظرف پلاستیکی رو داشتم که قد همین بود، یه مقدار حالا کوتاه‌تر بود، این مشکلی نداره. بعد این نگه دارنده رو میذارم که بعد پارافین رو بریزم. پارافینمو که ذوب کردم رنگم ریختم، بعد درجه گاز رو کم کردم. حالا دماسنج رو میذارم داخل پارافینم. ببینین بهترین دما برای ریختن پارافین داخل قالیبای سیلیکونی بین 60 تا 70، یعنی اگه 65 تا نزدیک 70 باشه اصلا مشکلی نداره، ولی اگه بیشتر باشه باعث میشه که پارافین از ممکنه این احتمال وجود داره که پارافین از داخل این قالب سیلیکونی ممکنه که خارج بشه. ببینین حرارت سنج 67 درجه رو نشون میده، یعنی پارافین داره از دما میفته. ببینیم بهترین زمان برای اضافه کردن اسانس به پارافین وقتی هستش که حرارت پارافین کم بشه، پارافین از حرارت بیفته. و بهترین اسانس برای ریختن داخل پارافین و داشتن شمی معطر و خوب اسانس های روغنی هست. حالا میریزم خیلی آروم، میریزم داخل این شمع قلمی. خب منتظر میمونم تا یکم این پارافین خودشو بگیره. خب بچه ها نگاه کنین، الان من پارافینو که ریختم داخل قالبم گذاشتم تا این خودشو کم کم بگیره. بهترین دمای محیطه که پارافین خودشو بگیره و سرد بشه، نه در یخچال و نه در هوای سرد. بهترین دمای محیط. تیل چوبی مونه یه مقدار تهشو چسب حرارتی میذارم وسط جار. این قدش بلنده، کم کوتاه میکنم. حالا پارافینم که ذوب شده بود میریزم داخل این ظرف شیشه ایم. حالا میریزم داخل ظرفمون. منتظر میمونیم تا سرد بشه. دوستان عزیز ببینین پارافینمون داخل این جار تقریبا خوش شده، ولی الان میخوام بهتون گودگیری رو یاد بدم. برای گودگیری کردن پارافین سشوارمون رو روشن میکنیم. سطح پارافین رو نگاه کنین، یه مقدار آب شده. بعد با چاقو چند تا خط میندازیم. نگاه کنین گودگیری به این صورت انجام میشه. حالا این پارافین رو که داشتیم آهسته میریزیم روی همین پارافین، رو سطحش کاملا میریزیم، سطحش رو میپوشونیم. این دیگه میذاریم کاملا خشک بشه. قد این فتیله چوبی هم یکم کوتاش میکنم. این دیگه خشک بشه دیگه گود نمیفته و گودگیری هم انجام شده. شمع قلمیمون قسمت بالاش یه حفره ای ایجاد شده. اینم با سشوار حرارت گرمای سشوار میگیریم رو سطح پارافین. بعد میندازیم اینو. آروم میره داخل
حفره و حفره رو پر میکنه. خب بچه ها، من این حدود 3 ساعت گذاشتم که کاملا خودشو ببنده و این فتیلا رو هم نگاه کنین. اینا رو من نمک بوراکس زده بودم گذاشته بودم خشک بشه. ببینین پارافین نداره اصلا، فقط نمک بوراکس داره و همون نمک خوراکی که گذاشتم کاملا خشک بشه که میخوایم استفاده کنیم. حالا میخوام اینو بازش کنم. کاوری که کرده بودم دور قالب میخوام بازش کنم. ببینید شمع قلمیمونو بازش کردم، انتهاش گره زده بودم دیگه. این گره هم قیچی میزنم که از این ور میخوایم اینو درش بیاریم. ببینید شمع قلمیمونو در آوردم، زیرشو قیچی میزنم. بعد این قسمت پایینشم اضافات پارافین رو بر میدارم و اونو پرداخت میکنم. دوستان عزیزم، ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یک ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.